رادیو کتاب در خدمت نویسنده‌ها، معرفی کتاب، برنامه‌ای برای فر فرهنگ. به نام خداوند آگاهی، علم و دانش. رادیو کتاب تلاش میکند مفیدترین کتاب ها را برای وطنداران و اهل تحقیق معرفی نماید. ظفری یکی از مفاخر ادبیات فارسی بودیم و قبل از او هم 2 کتاب از یکی از نویسنده های هموطن ما را که در مورد چندول و نخبه های چندول که به قول پروفسور عنایت الله شهرانی چندول مرکز فرهنگ کابل است و کابل مرکز فرهنگ افغانستان، در او مورد معرفی شد. در این هفته خوشبختانه در خدمت محمد اکبر کرگر هستیم. کرگر صاحب در کارنامه خود کارهای درخشان سیاسی و خدماتی در مورد افغانستان دارد، اما قلم ایشان واقعا معجزه است. افتخار آشنایی با ایشان از حدود 4 سال پیش دارم. در برنامه هایی که در سفارت افغانستان مجتمع نویسنده ها می گرفتن با نوشته های ایشان آشنا شدم و در یکی از روزا که فکر کنم انجمن ادبی لندن ادبی بهیر در کدام حال معرفی کتاب سولمل شنواری را گرفته بود، ما معجزه قلم کرگر صاحب دیدم که داستان اونا رو من قبلا به ترجمه فارسیش خوانده بودم. اینا در 1 صفحه پشتو کل کتاب بدون مبالغه کامل معرفی کرد و حسن برنامه امروزی است که ما در مورد تصوف و عرفان گپ میزنیم. یقینا همه دوستا اذعان می‌داره که جوامع در حال جنگ هیچ مفری نمیتونه از فاجعه داشته باشه مگر ای که کلگیشان به تصوف رو بیاره، چرا که تصوف و عرفان همه پذیر است و مبنای عرفان بر شناخت تحقیقی و عمیق است. و امروز خوشبختانه ما یکی از محققین پرکار وطن جناب کرگر صاحب با خود داریم که ایشان امو 3 کتاب را که ما در دعوتنامه معرفی کرده بودم در او مورد با ما و شما گپ میزنم. کرگر صاحب بزرگوار، تشکر از اینکه تشریف آوردین و همچنان تشکر از همه بزرگوارایی که آمدن و برنامه ها رو میبینن. مایک در اختیار شماست، مهربانی است. به نام خداوند توانا. توصیفی که شما از آدرس ما کردین من زیاد میبخشین، خدا بسیار خرد احساس میکنم. شما لطف دارین ولی ما هیچ وقت به ذریاب رسیده نمیتونم. من او همکاری ما بوده، او رئیس انجمن نویسندگان بوده و ما معاون انجمن نویسندگان بوده. ما او را دیدیم. مسائل دیگه ای که باید عرض بکنم، از شما سپاسگزارم که با شخصیت های بسیار برجسته که پیشتر چهره ایشان دیدیم و با هم آشنا شدیم، من برای خود افتخار میدانم که با اینا با این توی کلمه‌ای که صاحب قلم هستن، صاحب اندیشه هستن، صاحب تفکر هستن، با اینا میبینیم و آشنا میشیم. مسئله دیگه ای که من به خاطر از که مسائل کما که یک حد تعیین شوه، یک محدوده بیاید، من زیاد کارهای زیادی انجام دادیم. یک مقدار کار انجام دادیم، یکی موثر است یعنی موثر نیست، یه دیگه بعد از مرگ ما، بعد از دیگرها یک قضاوت دیگر هستن، اون کار ما نیست. صحیح؟ من در بخش ادبیات پشتو داستان نویس هستم. ناول نوشته کردیم، رمان نوشته کردیم، یک 3-4 تا داستانای کوتاه نوشته کردیم، تقریبا بیشتر از 1.5 داستان کوتاه که به پشتو ترجمه شده، به پشتو نوشته شده و همچنان تحقیق در مورد شعر پشتو انجام شده. اثر دیگه نوعی که 1-2-3 سال پیش
به چاپ رسیده به نام انسان و جهان د عرفان لیده. انسان و جهان از دیدگاه عرفان یک کتابی است. البته در مورد عرفان من یک نظری به خصوص دارم. عرفان او عرفانی به نظر من عرفانی همه جانبه هست که هم در کابالات تذکر رفته، هم در اسلام ذکر شده و هم در هندویزم، هم در در مکتب اسکندریه و خاصتا در مورد اخوانی مکاتب دیگی که در او ذکر رفته. مشخص امروز در مورد بایزید روشن گپ میزنیم. من در مورد روشنیه یا جنبش روشنیه که در فارسی زیاد متداول است به نام جنبش روشنیه یاد میشه و محقق بسیار بزرگ ایران به نام حسین زرینکوب هم به نام جنبش روشنیه یک مقاله در این مورد نوشته کرده که اونجا هست. ما در اون مورد اولین کتاب وقتی که در پوانتون در دانشگاه کابل در پوانتون چی در دپارتمنت فلسفه تدریس میکردم برای ترفیع نوشته کردم، ولی او کتاب در حد ترفیع نمان. استادی راهنمای ما مرا به تشویق کرد که استاد راهنمای ما مرحوم صدیق روحی بوده که صاحب متدولوژی و صاحب دیدگاه جدید در ادبیات و در فرهنگ بوده. تحت راهنمایی از اون ما نوشته کردم به نام بایزید روخان په حالنامه کې د بایزید روخان عرفانی او فلسفی څیره. در اینجا ما یک تقریبا عرفان و فلسفه را یک نوع ترکیب دادیم ده و بعد از او وقتی که کتاب چاپ شد از طرف اکادمی علوم وقت چاپ شد، دوباره باز پسانها دوباره چاپ شد در پشاور. کتاب دیگه ما در مورد د میرزا خان انصاری فلسفی و عرفانی نړۍ جهان بینی فلسفی و عرفانی میرزا خان انصاری. میرزا خان انصاری یکی از نواسه های بایزید روخان بوده که او از وطن مهاجر شده، در هند رفته و در هند بس وفات یافته یا شهید شده در یکی جنگه. کتاب آخری ما به این زمینه البته در مورد روشنیه چیست؟ بایزید روشن او اشراقی معرفت. اصلا عنوانش چی بوده؟ فلسفه اشراق بایزید روشن، بلکه ما کلمه فلسفه را دور کردم به نام از او معرفت نوشته کردم از خاطر که فلسفه کما که وزنش زیاد سنگین است و من بیچاره بس نخواستم که یک قدر مبالغه آمیز نوشته شود. این کتاب بر اساس آثار بایزید روشن که عمدتا خیرالبیان است و خیرالبیان به 4 زبان نوشته شده به نام زبان پشتو، فارسی، هندی و عربی که در وقت بسیار وقت گم بوده و با پسانات تقریبا چند دهه قبل در دهه 40 یا 30 عیسوی در آلمان پیدا شده و بعد از او چاپ شده و در دسترس خوانندگان قرار گرفت. ولی این کتاب آخری که د بایزید روخان و اشراقی معرفت ای بر اساس کتاب دیگی بایزید روشن نوشته شده که او صراط التوحید نام داره و این کتاب صراط التوحید در این اواخر تقریبا 2-4 سال پیش توسط یک محقق بسیار صادق و پرکاری زبان پشتو به نام معصوم هوتک که در کانادا زندگی میکنه چاپ شد و وقتی که برای ما فرستادن ما یا سره اول یک مقاله بوده، بعد از او مرا تشویق کرد به شکل کتاب درآمد و این کتاب از طرف اکادمی علوم چاپ شد. اینی مطالب بوده که میخواستم گپ بزنم. من نمیفهم که شما همه تان با بایزید روشن یا رهبر جنبش روشنیه آشنایی کامل دارید، ولی ما یک بایزید روشن
برای راه و روش خود یک سابقه لاهوتی میته و او میگه در کتاب در بدایت الکتاب که مقدمه خیر البیان است و میگه که خداوند با من بدون میانجی سخن گفته و برایم الهام شده که ما باید بنویسم. ما امی پاراگراف اولی را میخوانم که ایره تشویق میکنه که باید کتاب بنویسه و برش میگه اجازه خواست با پشتو بگویم یا ایرم باید ترجمه کنم؟ در پشتو بگوین صاحب. بعد با ترجمه میکنم. صحیح؟ بله. او بایزیده وکشه هغه حرفونه چې په هره ژبه سازیږي د فایدې لپاره د ادمیانو ته دانای له هر څیز معنی زده بیرون د حرفونو د قرآن او سبحان. او بایزیده د حرفونو کشل په تا دي د حرفونو څرګندول او نمون او خودل په ما دي. وکشه زما په فرمان په مانند د حرفونو د قرآن او کښې د پازینو حرفونو ټکي یا غړوندي یا نورې نشانې بې له حرفونو زر به وپېژني ادمیان ځینې حرفونه څلور وکشه عیان زر به یې زده که چې لولي ساه ورسره باسي د ځینو دوو ستریو حرفونو سره ادمیان خیر البیان صفحات 132 133. معنیش است که ای بایزید حروف را بنویس. به هر زبانی که چی میشه جور در میآید به خاطر فایده ادمیان به خاطر فایده مردم تو میفهمی و هر چیزی که تو نوشته کنی و با اساس حروف نوشته کو حروف قرآن. بایزید روشان در کتاب خدا خیر البیان یک سبک خاص داره که بعض مردم میگه که این نثر مسجع و حتی بعض کسان میگه که این شعر است و میگه او بایزیده نوشتن حروف وظیفه توست و اظهار حروف و تمثیل حروف او کار من است. بنویس به فرمان من مانند حرفای قرآن و بگذار نقاط و یا کوما و یا اشارات دیگی بر حروف که آدمیان بداند و چار حرف نوشته کو و مردم او را خواهند فهمید. به این اساس مردم خواهند دانست که شما چی نوشته کردی از نوشته خیر بیان. این بوده این الهام بوده که حکم میکنه که الهام به شکل الهام بر ما وارد شده و من ایره نوشته کردم. نه گفته نمانه که در ادبیات پشتو تا جایی که من خواندیم اگر غلط نکنم میگن که در دربار سلطان محمود غزنوی کسی بود به نام حسن میمندی که او حرفای پشتو را نوشته کرد مگر ما نمونه از او را ندیدیم. ولی برای اولین بار بایزید روشان بوده که به زبان پشتو نوشته کرد حرفا را تعیین کرد یک زبان مشخص تعیین کرد و بعد از او تمام پیروان بایزید روشان از او جمله دولت نوانی خیشک ملا ارزانی و میرزا خان انصاری و دیگرها و مخلص اینا دیوانهای بسیار قطوری به زبان پشتو نوشته کردن. این تقریبا قرن دهم بوده. قرن نزدیک به قرن دهم هجری بوده. بله اینی میتونه اینی میشه بوده. یعنی با خلاصه اگر یک گپا کم این مسائله این نتیجه گیری کنیم است که برای فرهنگ و برای احیای زبان پشتو بزرگترین کاری که انجام داده بایزید روشان بوده و از خاطر ازی که بایزید روشان به زبان پشتو یک سبقه مذهبی داده که مذهب در وقت همه چیز بوده و این هم تبلیغ می شد از طرف گورگانیا و مستبدین دیگه و حتی طرف عرب که زبان پشتو زبان دوزخ است. معنی مثل که اونا از دوزخ آمده بوده در اونجا مکالمه صورت گرفته و اینا شنیده. اینی تو گفت
بسیار عالی استاد، خیلی انشالله که دوستایی که اهل تحقیق است استفاده میکنه. ما معمولا نوبت اول سوال در میمونا میتونم. بسیره جان شما یک دفعه دست بالا کرده بودین، اگر سوال دارین بفرمایین، اگر نه من سوال دارم است. البته ما دیگه مسائلی بایزید روشن هنوز تشریح نکردیم، بس ناگره شد. خب هر مبارزات حال شما سیاسی. راحت هستین صاحب، اگر میخواین قدم به قدم پیش بریم، اگر میخواین شما تشریحات بکنین باز سوالا رو داخل بانیم، هرچی شما راحت هستین. خیر، ما یک سلسله مسائل روشنی خب بسیار میاندازم. خوب. پس به اجازه شما صاحب، در کتاب فرهنگ فرق اسلامی صفحه 206 آمده که مذهب بایزید روشان یا روشنیه تلفیقی از اسلام و مسیحیت بود و بایزید روشان بسیار تعریف کرده که صاحب تألیفات زیاد بوده و صاحب مجالس زیاد بوده یا بیانات زیاد. یاره در کتاب به نام خیرالبیان آورده که شما گفتین و کتاب در 4 زبان، اینجا هم گفتم. و گاهی هم پیر روشان خود مسیح میخونده و میگفته که من مثل حضرت مسیح مأمور هستم که مردم از خرافات و گمراهی ها نجات بده. نظر شما در این مورد چی است کرگرسی؟ خب من تمام آثاری بایزید روشن تقریبا خواندیم و آثاری که در مورد بایزید روشن نوشته شده ایره هم خواندیم. یعنی در وقتی که ما تحقیق شروع کردیم تقریبا 200 اثر ما در مورد بایزید روشن خواندم. بایزید روشن در مورد مسیحیت هیچ نوع تفکری نداده و ولی یک قصه برات بکنم. ایره در دره خیبر و در میدمیجا حاکمان گورگانی بندی میکنه و ایره به کابل میاره. در کابل وقتی که میاره سریازی فتوای کفر صادر کرده و بریازی وقتی که کتیازی استدلال میکنه، استدلال ازی بسیار قوی بوده. مرزا حکیم امر میکنه و حاکم گورگانی هستن در کابل که با قاضی خان یک تنه از کسایی که در علوم فقه و شریعت و ایگفا میفهمه کتیازو مناظره بکنه. وقتی که مناظره میکنه و قاضی خان شکست میخوره و بریازو میگه، بریازی پیشنهاد میکنه برای بایزید روشن، پیشنهاد میکنه که شما چی میکنید که برای قوم جاهل تبلیغ میکنید؟ بیا کتیما کار کو. ای برش میگه که من خداوند مرا در بین امی قوم جاهل آفریده، پیدا کرده، خلق کرده و من میخوایم که برای مردم خدمت بکنم، اینا را روشن بسازم. اینی تو گپای وجود داره. این قصه در آخر حالنامه که اثر خودی بایزید روشن و یکی از مریدایش هست به نام علی محمد مخلص در اونجا ذکر شده و در کتاب ما هم ما ایرا تذکر دادیم. این البته هیچ نوع تذکر در مورد مسیح ما او را ندیدیم، ولی میگن که ای ادعا میکنه که ما مردم از جهالت نجات میدیم، از نافهمی نجات میدیم. برای اینا خداوند و احکام دین رسول الله برشان نشان میدیم و روشن میسازم. و شما وقتی که خیرالبیان ببینین، خیرالبیان چندین قسمت داره. یکی از قسمتایش بدایت الکتاب است که او تقریبا مقدمه است که مسئله سری وحی و الهام و ایگفا صحبت میکنه که یکی از دانشمندای بی بدیلی زبان پشتو که قلندری مومند است و من سخت به او گرویده استم، او صحیح تحقیق میکنه، بدون ترس و واهمت تحقیق میکنه و در کتاب در خیرالبیان تنقیدی بیان در اونجا تشریح میکنه. گپای دیگهش عرفانی و تصوفی هستند و در آخر مسائل دیگه هم در مورد شریعت هست و در مورد احکام دینی محمدی است این نشان میده. منتها چیزی که به نظر ما هست، یعنی ما ورود یافتیم و آشنا شدیم، بایزید روشن انسان متحجر نبوده، انسان دوگم نبوده، یعنی یک ملای که جیرخور نبوده، ولی یک عالم بوده، یک دانشمند بوده. وقتی که
در او زمان چندین تألیف داشته باشه یک آدم، حتما او یک نابغه است و این بی محابا و مبارزه میگرایه. ای که چطور میگرایه و چطور مبارزه را شروع میکنه، این سوال دیگی هست که بسان میکنه. در مورد از این نظریات مختلف هستند. 3 نظریه جدی وجود داره که میگن یک گروه میگه که اینا یک شخصیت مذهبی و عرفانی بوده، دیگه کسا میگه که این یک ناسیونالیست و ملیگرای بوده، دیگران میگه که یک رهبر جنبش های دهقانی بوده که کلشان ما در مورد ما سوال دارم در این مورد. فرمودین که در اون زمان تصور میشد که پشتو زبان دوزخی است. ما در کابل که مکتب میخوندیم میره به شکل طنز و بین خود شوخی میکنیم صاحب، مخصوصا قدر پشتو زبان، ولی نمیفهمدم قضیه قدر جدی است. شما کدام سندی میتونین بگوین صاحب که در کدام سند معتبر همچین چیزی نوشته شده که پشتو زبان دوزخی است؟ من فکر میکنم که نعمت الله هروی در مخزن افغانی در اونجا ذکر کرده یک این مسئله را، و اصلا در بین عوام و در بین ملاها ای تبلیغ میشد و به خاطر ذکی به این زبان کسی نوشته نکنه و دیگه آثار هم ممکن موجود باشه. ولی تا جایی که من خواندیم و تا جایی که من ورود یافتیم، زیاترشان تبلیغاتی کسایی بوده که میخواستن جامعه پشتونه امیتو در تاریکی نگاه بکنه و سر اینا حکومت که عمدتا گورگانیا بوده، گورگانی هند. از خاطر از که گورگانی هند بابر دولت پشتونها را سقوط دادن در هند و خودش اقتدار را در دست گرفت و بعد از اون دشمنی در اونجا شروع میشه. و حتی یکی از نمونه هایش است که بایزید روشان 40 روزه بوده که اینا در ایالت جلندر حمله میکنه و مردم آنقدر ترس داره اولادای خرد خدا میکشه و اینا به خاطر اینکه به دست اونا نیفته. این مسئله را هم عبدالله اکبر خان اکبر ذکر میکنه و هم درویش دورانی در یک منظومه از ذکر کرده و در دیگه آثار هم تذکر رفته و حتی در خود کتاب مخالف بایزید روخان اخون درویزه من فکر میکنم که در تذکرة الابرار و الاشرار نیز تذکر رفته. بسیار خوب صاحب. در مورد عقاید ایشان شما فکر میکنین عقیده صوفیانه یا عرفانی خالص اسلامی داشته یا کدام التقاط یا بوده دیش؟ من گوش کو یک مسئله را دوستانه برتن ترجمه میکنم. بله. اصلا 2 نظر وجود داره، 2 نظر. یک نظر فلسفی است، یک نظر عرفانی است. فلسفه مال و ثروت یا تولید یونان است و اروپا است. ولی در شرق چیزی که ما داریم، یعنی به گفته استاد گرانقدر ما ارواحشان شاد باشه، استاد بهاءالدین مجروح که استاد ما بوده، در آثار از اون ذکر شده و ما از او شنیدیم، هم صحبتش هم بودم. وی بیست که در شرق عرفان بوده، یعنی تفکر عرفانی مسلط بوده. در اینجا اگر فلسفه بوده، فلسفه فقط فلسفی ارسطو و افلاطون چی میشد؟ تشریح و توضیح میشد و خودش توضیح میکنه که اصل تفکر یعنی مسائل اساسی زندگی را در اینجا در شرق صوفیا و عارفا مطرح کرده. و عرفان اگر پیش از اسلام ببینیم، این سرزمین هند است و سرزمین هند که سید نفیسی یکی از دانشمندان ایران هم در یکی از آثارش که نام آثار زیاد میرفته، سرچشمه تصوف در ایران است، یک کدام آثار دیگه است، در اونجا ذکر میکنه که در افغانستان، یعنی افغانستان ذاتا یک فرهنگی تصوفی و عرفانی داشته پیش از اسلام و بعدا ای پیش رفته
با اسلام دی تصوف و در وجود اسلام ظهور کرده و قوت یافته. بایزید روشن یک عارف و صوفی بوده، یعنی دی هیچ شکی نیست. منتها ما که میگم که ملا یا یک عالم متحجر نبوده، ایست که ای در آثار در آثار مشهورش در خیر البیان، یعنی به گفته محمد شفیع لاهوری که یکی از دانشمندای بزرگی این منطقه بوده، در هم در انسایکلوپیدیا آف اسلام در اونجا ذکر میکنه که ای در جوانی در ملتان با سلیمان کالنجری ملاقات کرده بوده و او یکی از دانشمندای اسماعیلیه بوده و از او نیز فیض برده و در اثر ازی هم امو اصول و مقررات اسماعیلیه نیز اشکار است و دیده میشه. مثلا از جمله باطنیت است، مهدویت است و دیگه اصولی که در مذهب اسماعیلیه وجود است، اسماعیلیه وجود داره، در اونجا اشکار است. بله. دمی فرقه باطنیه حافظ هم متعلق به فرقه باطنیه بوده و در مورد عرفان و تصوف هم ابن سینا هم چی بوده؟ نه اسماعیلیه بوده، پدرش یکی از رهبرای اسماعیلیه بوده از ابن سینا. و یک گپ دیگه ایست که اسماعیلیه فرقه اسماعیلیه کسایی بودن که اینا با فلسفه یونانی علاقمندی داشتن و او را میخواندن و اینا آزادی داشتن که با تفکر فلسفی آشنایی پیدا بکنن. یکی مسئله دیگه ای بوده که تاثیرات مکتب اسکندریه یا نیو فلوتین، مکتب فلوتین که در اسکندریه بوده، او هم بوده که بر جمعیت اخوان الصفا تاثیرات گذاشته و اخوان الصفا تلفظ ما غلط نیست، اخوان الصفا نه اخوان الصفا کاملا درست. اونا چی؟ اونا هم اسماعیلی بوده طبعا و از این خاطر مولانا هم اسماعیلی بوده، حافظ هم اسماعیلی اراده داشتن. اگر نداشتن عقلش کار میکرده و میدی متحجر نبوده و ابن سینا خو یکی از دانشمندایی هستن که نه تنها افغانا و نه تنها آسیایی ها سرش افتخار میکنن بلکه تمام جهان سرش افتخار میکنن. ابن سینا آدمی یک انسان عادی تیر نشده، یعنی هیگل اگر میدید زانو برش میزد، ولی ابن سینا ابن سینا یک و ای از دست محمود غزنوی در گوشه‌نشینی و در غربت به سر میبره. در قسمت دوم استاد انشالله که سر نحوه مرگ بایزید روخان رو میایم گپ میزنیم. در اینجا یک نکته را لازم به تذکر ببینم که امی خلفای فاطمی دانشگاه الازهر ساختن و در دوران المعتصم بالله، اگر نام اشتباه کردیم محققین مرا معاف کنه، نام امی خلیفه فاطمی نزدیک به المعتصم بالله است. در دوران از این قاهره چنان سیری بوده است که سکه رایج الوقت در دان مسجدات در بوجی مانده بوده. این مردم به اصطلاح عامیانه بگویم چشم پر بوده که هر کس به حد نیاز خود سکه برمی داشت و دمی زمان این خلیفه اعلان میکنه بین مذاهب کل جهان، چون همیشه بین مذاهب جنگ بوده، بین مسیحی، یهودیت، بودیزم، همه اینا اعلان میکنه که علمای شما بیاید در قاهره از بیت المال مسلمین، یعنی از بیت المال خلفای فاطمی که آل بسیار سر از او بیچاره ستم میشن، سهم خود بگیره و بحث کنه، مشکلات و تفاوت‌های عقاید بشری را حل کنه که دنیا به سوی صلح بره. این کتاب در دوران شاه نوشته شده. عنوان کتاب است شرحی بر روایتی بر حکومت خلفای فاطمی. نام مؤلف یادم رفته. یعنی حسنی ما فکر میکنیم که کتاب ما دیدیم. بله. شما وقتی که جامع الحکمتین ببینین، بله. ده مسائلی حتی فلسفه فیثاغورس، فلسفه فلوتین و دیگر هست. از خاطر ذکی یگانه فرقی که
فراتر از احکام خشک و جامد فکر میکرده او چی بوده؟ اسماعیلیه بودم. اسماعیلی بوده. و بله من هم سخت ارادت دارم برشون. بله خب به همه خوبا باید آدم ارادت داشته بله. باشه سبی خو یک چیز. خب من معذرت میخوایم دست تابش صاحب و بصیره جان خیلی زیاد بالا مونده. خواهش میکنم. تابش صاحب بفرمایید شما. با عرض سلام مجدد و عصر بخیر به عزیزان ما بسیار یعنی کیف کردم و لذت بردم. امید است که بیننده های رادیو کتاب همچنان لذت ببره از آموخته های استاد بزرگ ما و یعنی یک گوشه زنده از تاریخ افغانستان به صورت پیش ما حضور دارم روز که ما اما با جان گوش زمانی که از یک دانشمند یک چیز میشنم یعنی لال میشم یا گنگه میشم که فقط خوش دارم بشنوم. ما عاشق شنیدن هستم. در قسمت سوالای ما خب بسیار فرق میکنه بنا به مخواست های دل خودم که از زیارت های کنرا و تاریخ کنرا ما خوش دارم بشنوم و در قسمت چی که تنها من نظر خود بتون بر مبنای صوفی بودن و یا عرفانی بودن و یا فلسفه چیزی که ما آموختیم اینا انسانهای مثبتگرای خیلی خوب بودن که آثار اینا همیشه جاودانی هست. ما بسیار نامه‌شان رو من نمیفهمم وقت فراموش کردیم اما از عراق، از سوریه، از مصر، عربستان، یمن، ایران و کشورهای افریقایی که اینا مثل مولانا یا مثل شاعرای ما عرفانهای داشتن و یا مثل فلسفه یا فلسفی از یونان باستان و یا اروپا اینا در مجموع یک افکار داشتن و اینا چیزی که ما یافتیم و ما درک کردیم نه کدام دین مشخص دارن و نه متعلق به کدام دینی هستن. اینها از حقایق زندگی از دریافتشان راجع به نوع بشریت و به نوع صلح آمیز زندگی را بر مردم بسیار به زبان خوب و عامیانه تشریح دادن یا به نوع شعر آوردن یا به نوع گفتار فلسفه آوردن که من نمیتونم که مولانا رو بگم یک مسلمان بود. امکان نداره که خود مولانا بگه که یک بهانه برای کشتن انسان است بگم مولانا مسلمان بود و یا سقراط و یا دیگر دانشمند یا فلسفه اروپایی را. اینی چیزی است که در هر دو طرف قضیه که ما سعی کنیم اینمی مردم ها در بسیار حالت زجر در حالت بدبختی 100 تا پد سر از این بدبخت ها خورده اما با دل داغ و با مشکلات و یا در اول زندگی را بسیار به تلخی گذشتاندن یا در آخر. اینمی داستان هزیار هر چقدر که پیش بریم سر و چهار از این میشیم که اگر از افغانستان خواجه عبدالله صاحب انصار بود یا ای که به اصطلاح مولانا بود یا ابوعلی سینای محمد بلخی بود و یا همسال اینا اگر از اروپا از رازی ببینیم این دانشمندای ما متاسفانه این صدمه ها را دیدن و اونمو تلخی ها بود اونمو مشکلات ها بود که آثار از یا صدها سال زنده است. امید که عزیزان مرا ملامت نکنه این فقط اظهار نظر ما بود. یک دنیا تشکر. تشکر از اظهار نظر. صحبت برادری ما بسیار عالی بوده بسیار ولی من تفسیر کردن نمیتوانم. خب از خاطر که من اگر تفسیر کنم نه شکی کدام خیبت و اشتباه دانه برای خب بسیار معذرت میخوایم که اگر ما در افغانستان درس نخوانیم امی زبان فارسی گپ زدن صحبت کردن ما کم مشکل دارم. همیشه گفتیم که ادبیات فارسی ما خیلی ضعیف است بنا به مشکلاتی که در منطقه و در افغانستان بود. این گناه من نیست اما خب چیزی که ما از یافته های خود به مو زبان عامیانه به شکل ساده تر و ساده لوح میتونم تشریح بدم هم تو یک چیزی هست. بسیار تشکر. فقط من یک تبصره میکنم تابش صاحب که مولانا تنها در مثنوی 1800 حدیث ذکر کرده حدیث و آیت. به نظر من با اجازه کارگر صاحب یک کمی فرمایشات شما رو تفسیر میکنم با احتیاط تمام که دچار مغلطه نشم دچار نفتم. اصولا ادیان ریشه واحد دارد. تمام ادیان از توحید سرچشمه میگیره.
خب حال سوال یا فرمایش بصیره جان گوش میکنیم، بعد خدمت کارگر صاحب میرسیم. با عرض سلام و حرمت خدمت بزرگواران. بسیار پوزش می طلبم که جرأت کردیم اینجا کم پیش دستی کرده صحبت میکنم. خیلی ممنون که برای ما وقت دادین. و خیلی افتخار دارم جناب کارگر صاحب امروز در جمع ما هستند و خیلی ممنون از تمام زحماتتان. در دوران مکتب در پشتو کتاب پشتوی ما خوشبختانه ما با یک تعداد از بزرگای که در قسمت ادبیات پشتو نوشتن و خدمت بزرگ را انجام دادن در رابطه به نوشتار اونا خوانده بودیم که یکی از اونا بایزید روخان بودن و خیر بیان. خیلی افتخار است، یعنی ما تو کسا را داشتیم در تمام قسمت های افغانستان، یا از ابن سینا بگیریم یا از مولانا صاحب یا روخان صاحب، اینا همشان ثروت معنوی ماسته. من یک چیز میخوایم اشاره کنم که امی زندگی وقت مزهش داره که ما یک ترازوی چی میگم میانه بین عقل و احساس داشته باشیم. و برداشت که من دارم عرفان بیشتر امی احساس انسان جلوه میده و فلسفه بیشتر امی تفکر و منطق و عقل برای ما امی که بیان میکنه یا میره میرسانه استدلال است و اثبات کردن است. اما عرفان است که احساس کردن است، عشق ورزیدن است، عاشق شدن است. ما اگر بین ازیا یک تعادل داشته باشیم امی زندگی ما خوب رقم پیش میره. اگر پشت یک شب بگیریم یکی دیگه ش ترک کنیم به مشکل روبرو میشیم. اینی روخان صاحب کسی بودن که آمدن امی مسئله عرفان و فلسفه را یک جای کردن و به ما مردم منطقه گفتن که همه ایشی نیست که شما چشم بسته به چیزی که مشنوین از نقل یعنی از قرآن بپذیرین، بلکه بیاین یک بار تفکر هم کنین، فلسفه را هم یک بار کاوش کنین. که اینم اینجاست که بلبلای یا ملای که سر اسلام قیصه چاپ میکنن، دکانداری میکنن، فرق بین ملای واقعی و ملای دکاندار اینمیست که ملای واقعی میایه میگه هم خدا، هم قرآن، هم عقل، هم منطق، یک ترازو بینش بانین، میانه پیش برین، هر دوش هم آگاهی داشته باشین. بازی ملای دکاندار میگه اوش کنین که از عقل فکر نکنین، هر چی من گفتم اونا قسم کنین. من راست میگم، قرآن هم من میفهمم، شما نه. خود دیدیم دیگه در افغانستان در مدرسه ما هم درس خوندیم. به این اساس اینی قسم اشخاص که میاین عوام با رهبری یک تعداد از انسان‌های مخرب بر ازیا تاپه میزنن. تاپه دیوانه بودن، تاپه کافر بودن، تاپه یک تاپه را میزنه که چی کنه و دوکانشان بچله. بدبختانه همین دوکان در منطقه ما خیلی قدرت داشت که امروز هم قدرت داره. ما میبینیم که اینمی دوکان بود که امروز افغانستان در این منجلاب رفت، چند صد سال عقب رفت و دخترها محروم است. به خاطر چی؟ به خاطر اینمی دوکان هاست. دوکان هایی که چشم بسته میگه اینمی گپ قرآن است، گپ خداست، از فلسفه یا مسئله عقل و منطق دور میمانند. و بدبختانه بگویم اینه یک تاپه را میزنن، یا مسیحیت میگن، یا ای میگن، یا او میگن. ولی اصل گپ کتابش صاحبم که گفتن همی بزرگایی که همیشه در بالا بودن یا هیچ وقت نگفتن 100% اینی گپ درست است، چون هیچ چیز 100% وجود نداره. تمام ادیان چیزای خوب داشته، به شمول تمام ادیان. هیچ دینی نیست من فکر نکنم که بگویم این دین بد است، 100% بد است. چیزای خوب داشته، حتی می بدترین دینی که باشه بگویم اونمو از بین رفته باشه فعلا. اگر ما بریم کتابایشان مورد کاوش قرار بدیم، آموزه های خوب در بینشان بوده. به این اساس اینا می بزرگا در جای بودن که به مو خط نرسیده بودن که بگوی که این دین غلط است، این دین درست است. و بیشترین تشویقشان اینمی بوده: عشق، احترام، محبت، صداقت، فداکاری، از خودگذری، کمک به کسی که از زیر دست است، نباختن خود برای مال دنیا، برای این معنویات، قربانی کردن چیزای با ارزش مثل صداقت و فداکاری و انسانیت و عشق و اینا بر مال دنیایی.
اینی چیزا را یا با مو شعر خود با کتاب خود یا در تمام صحبتایشان همین مسائل داشتن. یا مثلا خیام صاحب میگن این شرابخور بود. یعنی شاید نوشیده باشه، کی میفهمه. ولی گبی است که اونا کارایی را کردن که از امو کسی که شراب نمیخورد 1000 مرتبه فایدهش بالاتر بود. زندگی شخصیش بودی که خورد نخورد خودش میفهمه. ولی گبی است که کارایی کرده در فایده 4 نفر در دوران خودش هم بوده و تا امروز هم کل دنیا مستفید است از کارهایی که در بخش نجوم انجام داده یا خودشناسی، زندگی کردن در حال، تشویش نکردن آینده و گذشته و این مسائل، این چیزا. دیگه خیلی خوشحال هستم که جناب کارگر صاحب داریم و فایز بردیم. خیلی قوت قلب شد. الحمدلله نام خدا. ما در تمام لسانهای ما زبان پشتو هم بهترین سرمایه را داریم و روخان صاحب یکی از سرمایه ماست. تشکر. تشکر بسیار جان. ما همیشه گفتیم که اجازه میتین خواهش میکنم بفرمایید. از خوار ما یک تشکر الله تناهی بکنم که بسیار خوب و بسیار ملایم و بسیار دقیق صحبت کردن و ما با یک گپ با میل جایش است که ما بگوییم که ما معمولا دا شما ممکن شاهد باشین که ما میگیم که ما دو چشم داریم که یکیش پشتو است یکیش فارسی است و کسی که یک چشم داشته باشه او دیگه یک کدام مولای کور است. نمیشه نمیگیم. شما ببینین این فرهنگ طوری امیخته و ترکیب است مترکب است که آدم جدا کردن میتونه. باید روشان هم به زبان پشتو نوشته میکنه هم به زبان فارسی، هم به عربی و هم به هندی. نه اثر دیگه اشتهارات و توحید به فارسی یا به اوریان الغیب به فارسی چیز شده نو چاپ شده. مثلا خوشحال خان با فارسی اشعار داره. رحمان بابا سخت متاثر از عبدالرحمن جامی است. به این معنی عزیز که ما یک فرهنگ داریم، یک فرهنگ واحد داریم، در یک حوزه تمدنی زندگی میکنیم و هر کسی که تفرقه می اندازه که این آن است و آن این است دیگه درست نیست. من یک شعری با افتخاری خوار ما از خوشحاله میگم یک چند بیت شاست که در مورد ملاها گفته: کله دم وهی لزهده چه زاهدیم، گاه داوی د عبادت کا چه عابدیم. یو عجیب بو قلمون د زمانې دی لا افزون په ډیرو ژبو ترشانې دی. د دنیا هرڅ چې ډیر باندې غالب شي، ورځ و شپه د ورور و مرګ ورته طالب دی. ګناهګار چې اویزان کاندي پرې کیني، په خپل ځان یې سر وهي خاورې پرې پیښي پیني. په توره د فن په کار لکه اورنګ دی، سیورغال لري په سوات کې یو څوک کلي، او همیشه په هر مکر دروح لرازغلی. هغه ورځ که په ماتم کې په سر وي چې څوک نظر نیاز راوړي پرې اختر دی. این در مورد ملا گفته. خوشحال یکی از شخصیت‌های بوده در جامعه پشتون و یکی از رهبرای پشتون بوده که سخت یک تبحر علمی داشته و یک اثر داره در مورد به نام سواتنامه. همیش در مورد ملاهای جاهل ما فقط میخواستم برای خواری ما بگویم. بسیار تشکر صاحب. من به تایید فرمایشات بصیره جان میخواستم به شوخی بگویم که از کجا معلوم که اگر خیام صاحب نوش جان نمیکرد این تقویم خوب منطقی را جور میکرد. خب حال سوال کاظمی صاحب میگیریم. ضمن تشکر از ایشان که با وجودی که در ترکیه برای تعطیلات رفته باز در مجلس رادیو کتاب آمده. کاظمی صاحب دست شما بالاست، بفرمایید. السلام علیکم و سلام مخصوص به کارگر صاحب. گذشته سالها و انتقاد اینا امشب چقدر دیدنش خوشحال شدم. کارگر صاحب از جمله غنیمت‌های روزگار ما، از جمله نوادر روزگار ماست. علاوه بر سابقه دوستی، رابطه فرهنگی با این آدم گفتیم در لندن با هم نزدیک باشیم، اصلا نمیبینم. امشب با دیدارشون بسیار خوشحال شدم.
من هم زیاد. و دیگه از شخصیت کارگر صاحب، از مطالعه و زحمت تحقیقشون هرچی که بگوییم کم است. او اما باید کریتیک هم بکنم. ما باید کارگر صاحب دیگه بسیار خوب آدمه، فقط یک مشکل داره که در زیر دل خود، در زیر دل از حکومت طالبی خوشه. یعنی مشکل این داره. تو امیر باید تکرار کو. گپک تکرار احسن کو. یک ادعاست اینال باز مر میگی سند بگو. فقط گفتم یک کریتیک بکنم میره. دیگه ما یک سوال خاص خودم داشتم با تا نظمی حال کریتیک یعنی ما به نظر شما یعنی ما پرو طالب هستم یا انتی طالب هستم؟ نه، زیر دل خود از طالب خوش هستی، در ظاهر نیستی. ظاهر خوب میگه، حقایق میگه. خب زیر دل من معده است. خب معده ما و ایرال میمونیم که وقتی دیگر نگیریم کارگر صاحب. اما کاظمی صاحب اگه اجازه بتین سوال شما را در قسمت دوم بگیریم. حال قسمت اول همی 45 دقیقه ما پوره شده، ولی ما فکرتون باشه که ما اینا رو سانسور نمیکنم، پخش میکنم. ما کارگر صاحب ما هیچ مشکل نداریم، مگه کارگر صاحب اینال اگه بیل بند کرد ما میفهمم که این چیزای ما را همه را چپه میکنه. خال شما برین در قسمت دوم. کاش که امی سوال به حیث یک سوال مطرح کو که آیا امی طالب چه قسم یک پدیده است که ما برتن توضیح بدم. این من کریتیک کردم دیگه. کریتیکی که بر مبنای ادعاست. خوب بسید. خب اجازه است کارگر صاحب قسمت ختم کنیم. نکته ای که حتما قابل یادآوری است و جای شکر که الحمدلله ما دیدم استاد فروتن، محمد امین فروتن که باز تاریخ زنده است، صحتیاب شده و باز به مجالس ما پیوسته. از صمیم قلب خدا رو شکر میکنیم. بیننده های گرامی، رادیو کتاب از شما و در خدمت شماست. ما آهسته و پیوسته در جهت صلح کار میکنیم. به مو دلیل است که میخواهیم سر تصوف و عرفان گپ بزنیم، چرا که هر دین هیچ امکان نداره که تصوف و عرفان با خود نداشته باشه، چی او همزادی اولی دین باشه یا چی بعدها در دین کسب شده باشه. بنابراین نقطه مشترک تمام انسان ها تصوف و عرفان است. انشالله که نویسنده های دیگه هم مثل کارگر صاحب برای رادیو کتاب افتخار ببخشه، بیای آثار خود معرفی کنه. رادیو کتاب، نیاز نسل امروز و فردا.